گاهی جدایی تنها راه رسیدن به عشق واقعیه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 17 سریال شهر دور خوش اومدین. اگر میخوای ویدیوهای بعدی رو از دست ندی حتما کانال رو سابسکرایب کن. وقتی آلیا و جهان از توی کافه میان بیرون، جهان بهش میگه تو میخواستی کاری بکنی که جلوی مینه اون برگه ها رو امضا کنم و مینه هم به مراد دلش برسه. ولی من توی دادگاه طلاقت نمیدم. آلیا میگه پس برای چی امضا کردی؟ تو روانی هستی؟ برای همین به راحتی امضا کردی که اینو بهم بفهمونی؟ توافقنامه رو پاره میکنه و میگه حالا که اینطوری و میگی طلاقم نمیدی، با دادگاه طلاق میگیرم و هر چیزی که میخوای به قاضی بگی بگو. مگه تو نگفته بودی که پاسپورتا رو قایم نکن، امتحان کن ببین میتونی بری یا نه؟ من این دفعه سوار هواپیما میشم و تو چشمات نگاه میکنم و میرم. جهان اونجا از آلیا متوجه میشه که مادرش فکر طلاق تو سر آلیا انداخته بوده. به ارول زنگ میزنه و میگه آلیا میخواد ازم طلاق بگیره و به همه وکیلا زنگ میزنی و میگی که پرونده طلاق آلیا رو قبول نکنن. ارول عصبانی میشه و میگه مگه ما تو فضای مجازی گروه مشترک داریم که این کارو بکنم. مینه به جهان زنگ میزنه که بگه من هیچ تقصیری توی این قضیه ندارم و جهان بهش میگه ما طلاق نمیگیریم. آلیا به دفتر یه وکیل مراجعه میکنه و همون موقع هم ارول به اون وکیل زنگ میزنه و میگه پرونده آلیا آلبورا رو قبول نکنی. اون وکیلم برای آلیا بهانه میاره. وقتی زرین میخواد بره دانشگاه، فیدان صداش میکنه و راجع به شاهین باهاش صحبت میکنه و میگه تو باید با دمیر ازدواج کنی و برادر تو نجات بدی. ناره میخواد با کایا صحبت کنه که از این لجبازیش دست برداره و تا زمانی که شاهین از زندان بیاد بیرون صبر کنه. ولی کایا میگه من زمانی ندارم. جهان میاد پیش مادرش و مؤاخذش میکنه که چرا به آلیا گفتی که بره طلاق بگیره. صداقت میگه اینطور که مشخصه واقعیت رنگ دیگه‌ای گرفته و آلیا خانم میخواد طلاق بگیره. جهان مادرش رو تهدید میکنه که اگر بی خیال امارت دادن به آلیا و این قضیه نشی، پاسپورتاشون رو بهشون میدم و اونو بچهش از اینجا میرن. آلیا که میاد خونه دوباره با جهان تو اتاقشون سر این موضوع بحثشون میشه و وقتی که جهان میره سر کارش و آلیا هم در حال تماشا کردن تاپ بازی دنیزه، صداقت میاد میگه عروس خانم بیا با هم صحبت کنیم. به آلیا پیشنهاد میده که یه وکیل برات میگیرم و اون میتونه کارای طلاق تو انجام بده. آلیا میگه به خاطر پیشنهاد شما نمیخوام طلاق بگیرم. امارت هم نمیخوام. وقتی که طلاق گرفتم دست بچه‌مو میگیرم و از اینجا میرم. صداقت میگه حیف. نوام نمیتونه از اینجا بره. آلیا میگه باشه. پس یه خونه میگیرم و آخر هفته ها بچه‌مو میبینم. صداقت میگه پس سعی کن که زودتر طلاق بگیری و به ناره هم میگه مبادا که بخوای منصرفش کنی. ناره به آلیا میگه داداشم به تو یه حسایی داره. تو هم همینطوری. اگر این حسو نداشتی سر قضیه مینه انقدر عکس‌العمل نشون نمیدادی. آلیا میگه این غیر ممکنه. من به جهان هیچ حسی ندارم. ارول به جهان میگه اگر میتونستیم فیلم دوربینی داشته باشیم اون وقت دستمون تو پرونده شاهین باز بود. قدیر میاد و میگه صدا تو تحت فشار قرار دادیم و منتظر شما هستیم. جهان کایا رو میسپره به ارول که نیاد کار دستشون بده. ویدان رفته ملاقات اجمل و دارن با هم هماهنگ میکنن که به شاهین یه جوری ازدواج دمیر و زرین رو بگن که قضیه دوربینا لو نره و شاهین زرین رو منصرف نکنه. وقتی که شاهین میاد کم کم بهش این قضیه رو میگن و شاهین اعتراض میکنه و اجمل میگه مردی که خواهر دزدیده شده دیگه براش خواستگار نمیاد. یه آدم پیدا شده که میخواد باهاش ازدواج کنه. آلیا به ناره میگه به نظرم شاهین تو رو از قلبش بیرون نکرده و به زودی به روزهای سابقتون برمیگردی. ناره هم خیلی خوشحال میشه و آلیا رو بغل میکنه. افراد جهان صدات رو گیر انداختن و رو سرش اسلحه گذاشتن. جهان بهش میگه خونبهایی که برای بابات پیشنهاد دادم و میپذیری. به کایا نزدیک نمیشی و به شاهینم آسیب نمیرسونی. یه تیر بغل گوشش خالی میکنه و میگه اگر پیشنهادم رو قبول نکنی دفعه دوم بعد از این صدا دیگه هیچ چیزی نمیشنوی. بعد از رفتن جهان دمیر میاد و به صدات میگه جهانم پیشنهاد بدی بهت نداده. بابات دیگه بر نمیگرده. بعدش هم تا کی میخواستی وایستی که بابات بمیره و رئیس طایفه بشی؟ منو ببین با این سنم هنوز بابام زنده است. از عقلت استفاده کن، به فکر آیندت باش، با این چیزا سر کله نزن. اگر پیشنهاد جهان رو قبول بکنی من دروازه اعتبار بی‌نهایت رو به رود باز میکنم. تو رو سلطان طایفت میکنم. ولی اگر قبول نکنی پشت تو خالی میکنم که تومه جهان بشی. اومو و پاکیزه آلبوم جهان و آلیا رو میدن به دنیز
که ببره به مادرش نشون بده بلکه روش تاثیر بذاره. دنیز هم اصرار میکنه و آلیا هم عکس‌ها رو نگاه میکنه و بعدش میره بیمارستان. جهان میره خونه مینه و میخواد باهاش صحبت کنه. مینه هنوز درگیر اینه که چرا جهان اون برگه ها رو امضا کرد و برای اینکه مینه رو بخواد امیدوار کنه این کارو کرد. زنه میخواد طلاق بگیره، برای چی طلاقش نمیدی؟ جهان میگه ما دیگه باید این رابطه رو تموم کنیم. مینه بغض میکنه و میگه برای اینکه اون زن ازت جدا نشه اون وقت میخوای منو نادیده بگیری و از سر خودت باز کنی؟ جهان میگه حق با آلیا بود. من در موردت ناحقی کردم. مینه میگه خوشحالم که اینو گفتی ولی حقیقت تلخ اینه که بازم اینو آلیا بهت فهمونده. جهان میگه از روز اولی که ازدواج کردم باید این رابطه رو تموم میکردم. در مورد همه چیز میدونی. تا وقتی که من متأهل هستم و آلیا هم داره توی اون بیمارستان کار میکنه، رابطه این من و تو باعث مشکل میشه. به خاطر همین من میخوام به این رابطه پایان بدم. مینه شروع میکنه به گریه کردن و التماس کردن که جهان ولش نکنه، ولی جهان تصمیم خودش رو گرفته. فیدان به زرین میگه با شاهین صحبت کردیم ولی قضیه فیلم و دوربینا رو نمیدونه. پس تو هم چیزی بهش نگو و این قضیه تموم بشه. مینه میاد به آلیا صحبت کنه توی کافه بیمارستان و آلیا هم این که فلش رو مینه گذاشته بوده توی کیفش به روش میزنه و مینه میگه من فکر میکنم که در حقتون خوبی کردم. جهان بهم گفته که در حقم ناحقی کرده و تا وقتی که متأهل باشه نمیتونه با من در ارتباط باشه. ولی اگر شما بتونین طلاق بگیرین این وسط مشکلی باقی نمیمونه. من میتونم در زمینه وکیل کمکتون کنم. آلیا میگه شما دوست دختر جهان هستین. معلومه که نمیتونم همچین چیزی رو ازتون قبول کنم. اور هم صحبتاشون رو دورا دور میشنوه. جهان میاد خونه و متوجه میشه که آلیا شیفت شب برداشته و به صداقت هم گفته که میخواد یه خونه بگیره و آخر هفته ها دنیز رو با خودش ببره. جهان وقتی که میره توی اتاق آلیا آلبوم بازو میبینه و عکس خودش و آلیا که سوار بر اسب بودن و میخندیدن و نگاه میکنه و لبخند میزنه. اور میاد توی اتاق آلیا و میخواد راجع به اون شب صحبت کنه و از آلیا میپرسه که بعد از اون شب باهاتون با خشونت رفتار کرده جهان؟ آلیا میگه نه، ما همیشه همینطوری هستیم. من یه وکیل در حوزه طلاق نیاز دارم و اورم میگه من یه دوستی دارم که کارش همینه، توی دیاربکره. توی میدیات هم خیلی پارتی کلفتی داره. میخواین باهاش ملاقات کنی. کارت وکیل رو میده به آلیا و موقع رفتن با جهان روبرو میشه. جهان شروع میکنه به داد و بیداد کردن که مگه نگفتم با زن من دیدار نمیکنی. آلیا رو از اتاق بیرون میکنه و در قفل میکنه و اورم میگه همون زنتون که در شرف طلاق هستین؟ جهان میگه برای اینکه زودتر طلاق بگیره کمکش میکنی؟ چه مرد خیری! اور میگه شما بهش خیانت کردین. به صورت مدنی میخواد ازتون جدا بشه. جهان عصبانی میشه و او رو پرت میکنه روی زمین و میگه اگر یک بار دیگه تو رو کنار زنم ببینم کاری میکنم که در حسرت راه رفتن بمونی. آدم باش. بعدم در رو باز میکنه و کیف آلیا و پالتوشو بهش میده و میگه همین الان باید بریم. کایا نصف شب قدیر رو بیدار میکنه و بهش میگه میخوام به پاکیزه بگم که به زرین زنگ بزنه. با هم دیگه میرن توی آشپزخونه و قدیر پاکیزه رو صدا میکنه و پاکیزه هم با یه وردنه میاد بیرون دنبال قدیر میکنه. کایا بهش میگه لطفاً بهم کمک کن و به زرین زنگ بزن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. پاکیزه به گوشی زرین زنگ میزنه و فیدان جواب میده و اونم از اون ور میگه که دوستشم. وقتی کایا گوشی رو میگیره به زرین میگه من نابود شدم. نمیدونم چجوری دینمو به شاهین ادا کنم. من ازت دست نمیکشم. اگر میبینی که نمیام پیشت به خاطر اینی که منتظرم شاهین آزاد بشه. روزی که شاهین آزاد بشه میام اونجا و بیشتر از هر چیزی دوستت دارم. آلیا و جهان وقتی که میان توی اتاقشون آلیا شروع میکنه به داد بیداد کردن و میگه تو از جنگل اومدی؟ راهزن کوهی هستی؟ هیولا هستی؟ زبون تو اینه. وسایل رو میندازه روی زمین و خورد میکنه. میخواد میز جهان رو به هم بریزه که جهان دستش رو میگیره و میگه مبادا. صداقت میاد در میزنه و میگه صداتون اومده بالا. این زنه هر چیزی میخواد بهش بده و بذار طلاق بگیره. جهان در رو میبنده و دوباره با هم دیگه بحثشون میشه. آلیا میگه من ازت طلاق میگیرم. جهان کاری نکن که ازت متنفر بشم. جهان میگه مگه الان ازم متنفر نیستی؟ دنیز از خواب بیدار میشه و میخواد بیاد توی اتاق اونجا بخوابه و آلیا و جهان نگرانن که توی پا شیشه خورده نره و روی تخت میخوابوننش. سر اینکه کی شیشه خورده ها رو جمع کنه کلکلشون میشه و جهان میگه تو به دستات نیاز داری، بذار من جمع میکنم.
فردای اون روز جهان به ارول میگه اور برای آلیا وکیل پیدا کرده. تو هم باید وکیل طلاق من بشی. اور میگه اگر آلیا از مینه به عنوان دلیل طلاق استفاده کنه کارمون خیلی سخت میشه. آلیا با وکیلش دیدار کرده و وکیل بهش میگه 2 موردی که توی دادگاه خوب برنده میشه، یکیش خشونت، یکیش هم خیانت. آلیا میگه نه خشونتی نبوده، ولی در مورد دومی اول باید با همسرم صحبت کنیم. زهرین میره ملاقات شاهین و شاهین ازش میپرسه که مجبورت کردن به این ازدواج؟ زرین میگه نه چیزی نیستش که ندونی. بغلش میکنه و میگه خیلی دوستت دارم. زود از اینجا میای بیرون. دمیر جلوی زندان منتظر زرین و بهش میگه به صدات گفتم که دست نگهدار و خون کسی رو نمیریزه. منتظر خبر منه. زرین میگه من الان میرم دانشگاه و فردا هم دیگر رو میبینیم. شاهین به ناره زنگ میزنه که ازش کمک بخواد در مورد زرین، بره با زرین صحبت کنه و بفهمه که جریان چیه که میخواد با دمیر ازدواج کنه. موقعی که داره میره بیرون، ازکان همه چیزو شنیده و به صداقت زنگ میزنه و همه خبرها رو میده و میگه دخترتون هنوز با شاهین داره صحبت میکنه. شما جلوشو بگیرین، چون که اگر من این کارو بکنم مشکل ساز میشه. صداقت به راننده ناره زنگ میزنه و میگه هر جا که رفت بهم اطلاع بده. آلیا و وکیلش اومدن دفتر جهان و میخوان با جهان صحبت کنن که اگر قبول کنه که طلاق توافقی صورت بگیره، از رابطه‌ای که با مینه داره توی دادگاه حرفی زده نمیشه. آلیا و جهان میرن خصوصی صحبت کنن و آلیا میگه اون زن برای خودش یه اعتبار و شغلی داره. من نمیخوام بهش لطمه بزنم. بیا توافقی جدا بشیم. جهان میگه آلیا بی خیال این پرونده شو. دعواشون میشه و آلیا میره پیش وکیلش و ارول به جهان میگه اگر از مینه استفاده کنه چی؟ جهان میگه نه اون زن بدذاتی نیست. از این مورد استفاده نمیکنه. ناره به زرین پیام میده که بیا توی میدون درختکاری شده. زرین راننده‌شو میفرسته و میگه از دوستا میخوام یه چیزی بگیرم و با دوستاش میره به اون سمت. وقتی آلیا و اور دارن توی بیمارستان با هم صحبت میکنن، مینه متوجه میشه که آلیا وکیل گرفته. بعد از رفتن اور میاد بهش سرسلامتی میده و ازش میپرسه شما در نظر دارین که توی دادگاه از رابطمون بر علیه جهان استفاده کنی؟ آلیا میگه من نمیخوام همچین کاری بکنم چون که اون وقت به وجهه اجتماعی و شغلی شما صدمه میخوره. مینه میگه مهم نیست. متأهل بودن جهان بیشتر از هر چیزی به من صدمه میزنه. من همه اینا رو به دوش میکشم. میخوام بدونین که چقدر جهان رو دوست دارم. زرین و ناره زیر درخت دیدار میکنن و راننده این ناره هم به صداقت خبر میده. زرین جریان دمیر و فیلمو برای ناره تعریف میکنه و ازش میخواد که اونم به کسی نگه تا شاهین آزاد بشه. فیدان میاد و میگه زرین و دمیر با هم ازدواج میکنن. وقتی که شاهین آزاد بشه اون وقت کایام متوجه میشه. ولی ناره اگر اون وقت به شاهین نزدیک بشی میرم به کایام میگم که میدونستی و بهش هیچ چیزی نگفتی. ناره میاد خونه و سر صداقت داد و بیداد میکنه که چرا به فیدان خبر دادی. آلیا و کایا و جهانم میان و میخوان بدونن که ناره برای چی ناراحته و چرا با زرین دیدار کرده بوده. ناره میگه چیزی نیست. شاهین بهم زنگ زده بود که به زرین سر بزنم. بعد از رفتن ناره صداقت به آلیا میگه انشاءالله که وکیل خوبی پیدا کردی. زودتر این مسئله رو حل کن. وقتی که دادگاه انجام بشه دنده دلمه پخش میکنم. زرین میره جلوی خونه دمیر و وقتی که ندیم متوجه میشه به دمیر میگه اون دختر آلبوراهاست. تو داری چیکار میکنی؟ اون زن کایاست. دمیر میگه شیدا زن من نبود بابا. اونو دادین به جهان. در این مورد هیچ دخالتی نمیکنی. ناره وقتی که میرسه خونه با ازکان که لوش داده بوده بحثشون میشه. دمیر زرین رو میبره پشت بوم و با هم صحبت میکنن. زرین میگه اومدم که یه چیزی رو که باید بدونی رو بهت بگم. من و کایا هم بستر شدیم. دمیر میگه مهم نیست ازدواج میکنیم. عقد فوری میکنیم و بعد به بقیه میگیم. وقتی که زنم شدی شاهین رو از زندان میاریم بیرون. فیدان زنگ میزنه به دخترش و میگه کجایی؟ چرا جواب نمیدی؟ زرین میگه پیش دمیر هستم. ما با هم ازدواج میکنیم. شب جهان میاد پیش آلیا و یکم باهاش کلکل میکنه راجع به طلاق گرفتنشون و آلیا بهش میگه جوجه رو آخر پاییز میشمارن. ازت طلاق میگیرم. جهان صد راهش میشه و میگه نمیتونی ازم طلاق بگیری آلیا. آلیا وقتی میاد بیرون میبینه که پاکیزه و مظفر و قدیر و امو جلوی در جمع شدن و ازش خواهش میکنن که طلاق نگیره و از اونجا نره.
صبح هر دو آماده میشن که برن دادگاه. صداقت میگه انتظار دارم که با خبرای خوب در حالی که از این زن طلاق گرفتی بیای. جهان و آلیا به دادگاه میرسن و میرن داخل و مینا هم جلوی در دادگاه منتظره. وکیل آلیا میگه موکلم سالهای طولانی توی کانادا زندگی کرده و اونجا تحصیل کرده. پزشک موفقیه. وقتی اومده اینجا علیرغم تفاوت فرهنگیش با جهان آلبورا ازدواج کرده. تفاوت خلق و خو وجود داره. متشاکی با استفاده از زور در زندگی موکلم دخالت میکنه. از اور به عنوان شاهد استفاده میکنن و اور میگه آقا جهان با اعمال زور مانع انجام کار آلیا خانم توی بیمارستان میشه. همین پریشب اومدن به زور بردنش و من شاهدم. ارول به جهان میگه این اصلا خوب نشد. از آلیا پرسیده میشه که آیا خشونتی توی زندگیتون وجود داره؟ آلیا میگه نه همچین چیزی نیست. قاضی نظر جهان رو میپرسه و جهان میگه من و همسرم تفاوت فرهنگی و اجتماعی زیادی داریم. اینو قبول دارم. بعد از ازدواج با همدیگه آشنا شدیم و مدت کوتاهیه که من دارم خیلی چیزا رو یاد میگیرم. آلیا آلبورا همسر و مادر مهربون و فداکاریه. پزشک خوب و شایسته‌ایه. زن شجاعیه. به خاطر همین من شیفتش هستم. شوهر و همسر بودنش برای من باعث افتخاره. من آدم محافظه‌کاریم. شاید نتونم که عشقم رو خوب ابراز کنم. شاید وقتی که دوست دارم از کسی محافظت کنم اینجوری اذیت بشه. ولی واقعا نمیخوام که اینطور باشه. اگر اشتباهی ازم سر زده که سر زده قبول میکنم. عذرخواهی میکنم. من برای جبران اشتباهات به زمان نیاز دارم. نمیخوام از همسرم آلیا آلبورا طلاق بگیرم و میخوام زندگیمون ادامه دار باشه. چون براش ارزش و احترام قائلم و رو میکنه به آلیا و میگه دوستت دارم. آلیا از این جمله آخر خشکش میزنه. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظر شما ابراز علاقه جهان به آلیا میتونه چیزی رو عوض کنه یا نه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.